کوچکترین فاصله نیم هستش بین دو و دو دیез. همونطور که می‌بینید بین دو و دو دیез نوتی وجود نداره و حتی کلیدی هم مشاهده نمیشه و این فاصله میشه نیم پرده. بزرگترین فاصله 8 هستش یا اکتاف از 2 تا 2 بعدی. فاصله نیم پرده میتونه برعکس این حالت هم باشه، یعنی از ره تا ره بمول. بین نوت ره و ره بمول نوتی وجود نداره و میشه نیم پرده. همینطوری بگم کوچکترین فاصله بین دو نوت در کلیدهای پیانو دیز یا بمول رو به وجود میاره که همون نیم پرده هستش. ساز اینجا وقتی که نیم پرده به سمت راست پیانو حرکت کنیم دیز به وجود میاد و صدا زیرتر میشه و برعکسش اگر نیم پرده به سمت چپ پیانو حرکت کنیم بمول به وجود میاد و صدا بمتر میشه. از نیم پرده یکم بزرگتر پرده میشه، یعنی فاصله نوت دو تا ره. چه اتفاقی میفته؟ در حالت دیز شدن نوت نیم پرده بالاتر میره و صدا زیرتر میشه یا به اصطلاح نازکتر میشه. در بمول شدن نوت نیم پرده پایینتر میره و صداش بمتر میشه یا به اصطلاح هلوفتر میشه. این علامت دیز دو تا خط موازی با دو تا خط مورب که از روش رد شده. کلا قرار میگیره پشت من. حالا اگر این نوت من روی خط باشه حتما علامت دیز من روی خطه و اگر نوتم بین خطوط باشه علامت دیز هم بین خطوطه. همینطور در مورد بمول. علامت بمول یه خط صافه با یه نیم دایره کشیده. حالا میخوام در مورد نوت آنارمونیک بگم. وقتی که دو تا نوت اسمهای متفاوتی دارن اما صداشون یکیه میشن آنارمونیک، یعنی دو دیز و ره بمول جفتشون یه صدای مشابه دارن. یادتون باشه علامت‌های دیز و بمول همیشه جلوی سرکلیدهای سل و فا میان و غیر از اون جای دیگه قرار نمیگیرن، مگه اینکه توی قطعه آهنگساز بخواد بعضی جاها رو دیز یا بمول یا بکار کنه که بعدا در مورد بکار هم میگم. و اینم بدونین که هیچ وقت دیز و بمول همزمان جلوی سرکلید قرار نمیگیرن. حالا بریم گام دو ماژور رو که اینجا یاد گرفتیم و دیدیم که روی کلیدهای سفید فقط نواخته میشه، تنش لباس سیاه بکنیم و روی اون خطوط بچینیمش. خب ما تا اینجا فقط گام دو ماژور رو یاد گرفتیم. کلی گام هست که باید بلد باشیم و چه راهی هستش که به اون گام ها برسیم؟ مفهوم کلمه ماژور یعنی شاد، بزرگ، عظیم و وقتی که در قطعه‌ای از گام ماژور استفاده میشه همین احساسات به شنونده منتقل میشن. و اینکه گام های ماژور بعدی هم به دست بیاریم، گام دو ماژور رو مبنا قرار میدیم و طبق اون الگوی ماژورها رو به دست میاریم. از دو تا ره یک پرده حساب میشه چون یک کلید بینشونه. از ره تا می یک پرده، از می تا فا نیم پرده، از فا تا سل یک پرده، سل تا لا یک پرده، لا تا سی یک پرده و سی تا دو نیم پرده. پس شد الگوی گام ماژور که میشه پرده پرده نیم پرده، پرده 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 نیم پرده. برای به دست آوردن گام‌های ماژور دیزدار از خود نوت دو 5 فاصله به سمت راست پیانو حرکت می‌کنم و به نوت سل میرسم و نوت سل رو طبق الگو میچینم. برای گام سل ماژور سل رو تا سل بعدی پیدا می‌کنم و الگو رو روش میچینم که ببینم درسته یا نه. از سل تا لا یک، لا تا سی یک، سی تا دو نیم، دو تا ره یک، ره تا می یک، می تا فا نیم. اما یادمه که توی الگوم داشتم یک پرده، پس برای اینکه اون نیم رو به یک پرده تبدیل کنم فا رو دیز میکنم و نیم پرده بالا میبرم و اینجا درست میشه الگوم و از فا تا سل هم نیم پرده. حالا درست شد. پس گام سل ماژور یک دیز داره که نوت فا هست. بقیه گام های ماژور دیزدار هم به همین روش به دست میان.
از سل ماژور 5 فاصله جلو میرم و گام بعدی رو به دست میارم. حالا برای به دست آوردن گام‌های ماژور بمولدار باید حرکت برعکس انجام بدم، یعنی از نوت دو 5 فاصله به سمت چپ پیانو برم که به اولین نوتی که میرسم نوت فا هستش. ببینیم که گام فا ماژور الگوی ماژورها رو رعایت کرده یا نه. از سمت چپ به راست فا تا سل 1 پرده، سل تا لا 1 پرده، لا تا سی 1 پرده. خب اینجا باید نیم پرده باشه. من که نیم پردهش کنم سی رو به سمت چپ نیم پرده پایین تر میبرم، پس میشه سی بمول. و سی تا دو 1 پرده، دو تا ره 1 پرده، ره تا می 1 پرده، می تا فا نیم پرده. حالا درست شد. پس گام فا ماژور من یک سی بمول داره. خب تا الان یاد گرفتیم که وقتی به سمت راست پیانو 5 فاصله میریم گام های ماژور دی‌از من به دست میان و اگر خلاف جهت این به سمت چپ پیانو حرکت کنیم با 5 فاصله گام های ماژور بمولدار من به دست میان. یادتون باشه وقتی که گام ها رو دارید به دست میارید یه ترتیب اضافه شدن دی‌از ها داریم که همیشه همین قانون رو داره، یعنی اول فا دیزه، بعد دو دیز، سل دیز، ره دیز، لا دیز، می دیز و سی دیز. اینطوری ما گام های ماژور دیز داریم رو به دست میاریم که از دو ماژور شروع میشه. و دقیقا برعکس این ترتیب اضافه شدن دیز ها بمول ها اضافه میشن، یعنی وقتی که دیز ها رو ترتیبش رو برعکس کنیم از انتها به اول بذاریم بمول هامون اضافه میشن، یعنی سی بمول، بعد می بمول، ره بمول، لا بمول، سل بمول، دو بمول و فا بمول. یه میانبر خیلی خوب برای تشخیص گام‌های ماژور دیزدار و بمولدار. در گام‌های ماژور دیزدار از آخرین دیزمون جلوی سر کلید نیم پرده بالا بریم اسم گاممون به دست بیاد. درست مثل اینجا وقتی که سل دیز آخرین دیز منه از سل دیز نیم پرده بالاتر برم میرسم به نوت لا، پس اسم گامم میشه لا ماژور. در گام‌های ماژور بمولدار بمول یکی مونده به آخر جلوی سر کلید میشه اسم گامم. تو اینجا نگاه کنید بمول یکی مونده به آخر من لا هستش، پس اسم گامم میشه لا بمول ماژور. چون لا بمول؟ چون خود لا بمول شده. دایره پنجم ها. این دایره خوب دقت کنید، خیلی ساده و مبتدی براتون کشیدم که دایره پنجم ها نام داره به این علت که ما 5 فاصله میتونیم گام های ماژور دیزدار و بمولدار رو به دست بیاریم. از بالا نوشتم ماژور یا میجر و گام دو ماژور رو گذاشتم وسط برای اینکه مشترک بین گام های ماژور دیزدار و بمولدار. فعلیشی که به سمت راست رفته گام های ماژور دیزدار منو به دست میاره و اون عددی که یک دیز یا دو دیز یا سه دیز اینجوری گذاشتم تعداد دیزهایی که اضافه شده هستش. و فعلیشی که به سمت چپ حرکت کرده گام های ماژور بمولدار منه و دقیقا اینجا هم عددی که یک بمول یا دو بمول همینطور به این ترتیب اضافه شدن رو کشیدم. این دایره دقیقا همون گام های خطیه که چند دقیقه تو ویدیو دیدیم و به دستشون آوردیم. حالا اونا به شکل نیم دایره به همدیگه چسبیدن، از سمت راست ماژورهای دیزدار، از سمت چپ ماژورهای بمولدار. پایین دایره رو ببینید 6 تا از گام ها رو هایلایت کردم. این 6 تا گام روی هم قرار میگیرن. یعنی چی؟ میشن گام های آنارمونیک. گام های آنارمونیک دقیقا اسم های متفاوت اما صدای یکسانی دارن و با توجه به کاربردشون توی یک قطعه استفاده میشن. خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو همراه هم بودین. هر سوالی داشتید کامنت رو ازم بپرسین. فایل های مربوط به هر دست توی پیج تلگرام هستش، روی لینک بزنید و دانلود کنید. منتظر ویدیوهای بعدی باشین.